خربزه رو خوردی، پوستشو دور ننداز. پوستشو بکن، خشک کن، دمنوش درست کن، برای سنگ مستانه عالیه. پوستشو خشک کن، پودرش کن. زمانی که مهمون یهویی اومد خونتون، یک قاشق بریزی داخل گوشت رو سریع برات مثل پنبه میکنه. اگه پروستات داری، پوستشو، گوشتشو با دونهشو چرخ بکشی، روزی 2 لیوان بخوری، پروستاتتو از بین میبره. پوست خربزه خاصیت ضد سرطان داره و از سرطان جلوگیری میکنه. پوست خربزه خاصیت ادرارآوری داره. اگر انگل داری، پوستشو خشک کن، دمنوش درست کن، روزی 1 لیوان بخور. اگر سنگ کلیه داری، میخوای سنگ کلیه رو دفع کنی، پوست خشک شدهشو دمنوش درست کن، روزی 1 لیوان بخور. اگر مشکل پوستی داری، لک‌های پوستی داری، میخوای پوستت درخشان بشه، پوست خربزه رو له کن مثل خمیر، بذار رو پوستت. پوستتو درخشان میکنه.